میخوام یه چیزی رو تصور کنی. تصور کن یه روز از خواب بیدار میشی و یه قدرت عجیبی داری. قدرتی که کاری میکنه آدم ها بیشتر بهت توجه کنن، بیشتر به حرفت گوش بدن، بیشتر بهت اعتماد کنن و حتی ناخودآگاه بخوان کنار تو باشن. حس قشنگیه مگه نه؟ حالا یه سوال ساده: چرا بعضی ها این قدرت رو دارن در حالی که تو با تمام هوش و تلاشت هنوز منتظر دیده شدن هستی؟ میخوای بدونی چرا؟ چون اونها چیزی رو فهمیدن یا شاید هم یاد گرفتن، چیزی که تو هنوز یاد نگرفتی. اما همین الان داری قدم میذاری تو دنیای همون راز. اگه الان حس میکنی کنجکاوت کردم، کاملا طبیعیه، چون این یکی از کمیابترین قدرت های دنیاست. بیا مستقیم بریم سر اصل ماجرا. قدرتی که تو دنبالش هستی اسمش توانایی اثرگذاریه. نه توانایی حرف زدن، نه محبوب بودن، نه جذابیت ذاتی و نه حتی اینکه آدم خوبی باشی. تو فقط وقتی قدرت واقعی داری که بتونی روی ذهن دیگران اثر بذاری، باعث بشی بهت نزدیک شن، بهت گوش بدن و مهمتر از همه تو رو حس کنن. حالا نکته مهم اینجاست: تو با شخصیت واقعیت نمیتونی این کار رو انجام بدی. نه چون بدیه، نه چون کم داریه، نه چون کافی نیستی، بلکه چون آدم ها دنبال تو نیستن، دنبال بازتاب خودشون هستن. این جمله رو فهمیدی؟ پس نصف راه رو رفتی. ولی این که چرا این کاری جواب میده بذار فعلا نگم، چون اگه همکنون دلیلش رو بگم اثرش نصف میشه. اجازه بده چند دقیقه دیگه وقتی ذهن تو کاملا آماده شد راز پشت این جمله رو برات باز کنم. خوب گوش کن. میخوام اولین قدم قدرت رو بهت بدم. قدم اول آینه کاریه، اما نه اون چیزی که تا حالا شنیدی. آینه کاری واقعی یعنی هم فرکانس شدن، یعنی بدون تلاش، بدون فشار، با ریتم وجود آدم مقابل یکی بشی. وقتی این اتفاق میفته یک حس عمیق در طرف مقابل بیدار میشه: این آدم منو درک میکنه، و همین یک حس درها رو برات باز میکنه. اما این فقط سطح کاره. آینه کاری یک لایه پنهانی داره که بدون اون کل تکنیک ناقصه. این لایه پنهان همون چیزیه که باعث میشه بعضیا به سادگی وارد قلب و ذهن دیگران بشن و بقیه هر چقدر تقلید کننم باز هم مصنوعی و ضعیف به نظر بیان. پس آینه کاری واقعی رو فقط نصفه گفتم، چون بخش مهمش رو فعلا نگه داشتم برای اینکه وقتی بشنوی نه فقط بفهمی بلکه احساسش کنی. حالا وقتش راز اصلی رو بهت بگم. آینه کاری واقعی یعنی بازتاب دادن نیاز پنهان آدم ها. نه حرفشون، نه رفتارشون، نه ظاهرشون، بلکه نیاز عمیقی که پشت همه اینها پنهانه. چون آدما همیشه چیزی رو میخوان اما هیچ وقت مستقیم نمیگن. یکی میخواد احساس مهم بودن کنه، یکی میخواد شنیده بشه، یکی توجه میخواد، یکی امنیت میخواد، یکی احترام میخواد و یکی دنباله کسیه که احساسش رو بفهمه. وقتی تو این نیاز پنهان رو پیدا میکنی و درست همونو بازتاب میدی یه اتفاق عجیب میفته. آدم مقابل احساس میکنه تو کلیدش رو پیدا کردی. تو تبدیل میشی به آدمی که کنارش راحت تره، سریعتر بهت اعتماد میکنه و ناخودآگاه بهت جذب میشه. این نقطه واقعی اثرگذاریه. اینجا دیگه تو حرف نمیزنی، تو نفوذ میکنی. اگه تا این لحظه اینجایی فقط یه معنی داره: تو از اون آدم هایی نیستی که میخوان معمولی بمونه. تو کسی هستی که میخواد تأثیر بذاره و واقعا میخواد، وگرنه اینجا نبودی. اما چیزی که تا الان بهت گفتم فقط بخش اول این مسیره. قدرت واقعی وقتی شروع میشه که یاد بگیری چطور نیاز پنهان آدم ها رو کشف کنی و چطور کاری کنی که خودشون بخوان به سمتت بیان.